من شیعه 12 امامی هستم. آیا توی قرآن همچین چیزی در مورد چشم سوم یا مثلا فعالسازی چشم سوم یا حرفای چیزا هستش نه یا من نه؟ چیزی ندیدم. چشم سوم من خبر ندارم. خب اوکی. آره. بعدش آیا مثلا یک انسان میتونه بعضی از موجوداتی رو و ببینه آقای که قزوینی مثلا بلده. آقای قزوینی شبکه ولایت. ایشون معلوم نیست چون تحصیلاتش خیلی، ایشون تحصیلات مخصوص داشته در حوزه، در کجای حوزه، اونجا در سرداب. شاید اون چشمای دیگرش هم بلد باشه. ما بلد نیستیم. خب بفرما خواهر من. نه مثلا یک انسان، مثلا من در حال حاضر مثلا بعضی از موجودات رو میبینم که از جز مثلا انسان نیستن و من اصلا شما چیزی اونا رو رو در مورد دیدی؟ این انسان. شما اونا رو دیدی موجودات را که انسان نیستن؟ آره، کجا دیدی؟ دور و برم هستن. دیگران نمیبینن، شما میبینید؟ جز توی خانواده خودم فقط خودم میبینم. شما انشالله قرآن زیاد بخونید. خب صدقه بدید. اگر شما را اذیت نمیکنن شما را؟ مشکل همینجاست، یه جو مثلا بعضی وقتا مثلا به سختی میخوام تو شب‌ها این حرفا. حالا شما قرآن تلاوت کنید زیاد. خب سوره حمد بله. بخوانید، سوره یاسین بخوانید، سوره الرحمن بخوانید، قرآن تلاوت کنید. خب نه، اکثر وقتا همین دعای جوشان کبیر رو میخونم، ولی ماشاءالله. بازم مثلا این که میبینمشون یا کنارم هستن مثلا از سفرم بین مسافرتم نمیرم. کنید تا مثلا تبدیل آب و هوا بشه، شاید حالتان بهتر بشه. خب قرآن بخوانید انشالله که اوکی. امیدوارم که حالتان بهتر بشه.